در شمالی ترین نقطه استان خوزستان، نزدیک مرز استان چهارمحال و بختیاری، دشتی واقع است با شیرینی و حلاوت بهار که تنوع گونه‌های گیاهی و جانوری در آن هر بیننده ای را به تحسین وامی دارد. دشت شینبار با سبزترین بهار و سرخترین تابستان خوان نعمت خداوند است. دست سخاوتمند زمین است برای قومی که هزاران سال است پاس می‌دارند نعمت خدا را و شکر می‌گزارند این رحمت را. ای چه خوبه مال بارونه به دشت شینبار، دست گل من دستم بود چیکار و پرار. ای عزیزم مینا بنوش دستمال حق رنگ چی یاد پیدا